سلام، وحید فرخزاد هستم، تهیه کننده کنسرت و موسیقی و البته مجری در برنامه موزیک بین در شبکه تیوی هنر. اینجا همه چیز زیر ذره‌بین ماست. خب قبل از اینکه بخوایم قسمت اول برنامه موزیک بین رو تقدیم حضورتون بکنیم، باید بگم که تو این برنامه قرار نیست من تنها باشم. یه یار کمکی خفنم داریم، یه خواننده، یه آهنگساز، یه ترانه‌سرای بسیار خفن درجه یکم تو این برنامه قراره ما رو همراهی بکنه. بریم که بیشتر بشناسیمش و برگردیم. خب من منصور فرهادیان هستم، متولد 30 آذر ماه 66، آهنگساز، ترانه‌سرا و خواننده و یه کوچولو هم تنظیم کننده. میدونی نیست تو دلم کسی غیر خودت، اصلا دل بدی دل میدم این خودت. رو نکن غیر من خنده ها تو واسه هیچکی عزیزم، پر چشم همیشه بهترینش مقصد من آخرینش، قیب چشمم آهوترین چشم رفیق قلبم زیباترینش. من دیوونه رو بیشتر از این نکن دیگه، خراب چشمت از تو و عشق قشنگ دورش چشمای بر شدی دنیا، تو رو میخوام از الان تا ابد. هرچی ماله بعد فازه همه پس باشه بر، زیر بارون تو خیابون بغلم کن فقط. دقیقیشو بخوام بگم میشم 38 سال و هلوش 7 ماه. از سال 84 من میتونم بگم ساختن نوشتن شروع کردم، ولی به صورت حرفه‌ای که توی مارکت موزیک بخوام حساب کنم از سال 96 دوران حرفه‌ای من میشه بگی شروع شد با کاری که برای خانم باران ساختم به نام لعنت. غم گرفته دوباره صدامو، نم زده با سوای چشامو، نیستی و تکیه دادم به دیوار دوباره. لعنت به حسی که نذاشته هیچ کسی به جات بیاد، یکی که تا همیشه پشتت تو سختی ها، همون که پا گذاشتی رو دلش که از غمت پره. برای خیلی از خواننده‌های عزیز کار ساختم که خب هم مردم شنیدن هم مورد استقبال قرار گرفته. دونه اسم منم زیاده. برای شادمهر عزیز کار ساختم، برای فرزاد فرزین عزیز، برای باران، برای میثم ابراهیمی عزیز، سهراب پاکزاد عزیز، خیلی زیادن و اون که با خودخواهیاش این عشق باطل کرد، به هم بگو تو بودی یا من. اون که پامون و رفیق موج و ساحل کرد، خودت بگو تو بودی یا من. تو کجایی که الان دریا دلش تو رو با یه دنیا عوض نمی کنم، جونم به جونت. یکی بگو یه حرف بزن که قاتلم سکوتت. اگه دلت ازم پره بیا به من بگو چته. تو دلم میره برات، مگه میشه دل تو رو نخواد؟ یه جوری میخوام تو رو عزیزم، چشمت با عشق موهاشو میکردم نوازش، رقصید همه جوره بسازه. عاشقم کردی حال دلو بد کردی، بی خیال آخه دست توی دیگه غرق دل ما مونده. بیشتری دلو در جا میبری، زیرا رو میکنی دل آدم و ولی نمیمونه اثری. با اون نگاه نم زده چشامو، تو که میگفتی داری هوامو، بیا برس به دادم اگه میشنوی صدامو. جذابمو چتری اگه میگم دوست دارم از روی عادتی. بره خوش مهارت دلم را به غارت بردی ای عشق، شدی چل چراغ
حالا که زیاده کلا کار ما سر تو سر خاطره است، حالا چه با خواننده ها چه در حین کار کردن فرق نمیکنه. باز بخوام در مورد کنسرت ها صحبت کنم و نظر من کنسرت اکثر دوستانم قشنگ بوده و جذاب بوده برای من، ولی خب شیرین ترین خاطره من کنسرتی که رفته بودم برای اجرای شادمهر عقیلی عزیز. اون به نظر من یکی از تکرار نشدنی ترین خاطرهای منه که خیلی هم دوستش دارم. اولین بار هست که اجرا می‌کنیم. می‌خواستم آهنگساز این آهنگ رو بهتون معرفی بکنم، آقای منصور فرهادی و آقای علیرضا افشار. به افتخار دوستای خوب یک هفته خیلی بلندتر بزنیم. این آهنگ رو تقدیم میکنم به شما عزیزای خوب. منصور جون خیلی خوش اومدی به برنامه خودت. قربونت برم. من عرض ادب و احترام دارم خدمت شما عزیزان. خیلی خوشحالم که در برنامه موزیکبین هستیم با وحید فرخزاد و قراره برنامه درجه 1 تقدیمتون کنیم. امیدوارم که شما ببینید لذت ببرید. اینجا همه چیز زیر ذره بین ماست. آقا یه سوال اول برنامه، همین اول برنامه چیه مرد حسابی؟ چند روز مغز منو داره میخوره که این سوال از تو جلو دوربین بپرسم. بخوره بخند حالا بهت میگم. آقا چجوری میشه یه آهنگسازی مثل تو هم میتونه موزیک شاد خفن بسازه، هم میتونه موزیک غمگین، دوتاش با هم دیگه غمگین و شاده یه جوریه به نظر من. چجوریه که از خود چجوری میشه؟ اینو منو روشن کن. عرض حضور گفتید که ببین یه آهنگساز باید بلد باشه آهنگ شاد بسازه، باید بلد باشه آهنگ غمگین بسازه، واسه حال درونش داره که تو چه حالیه. حالا بچین تو سرشه که بخواد اونو پیاده کنه، حالا به عنوان ترانه‌سرا، به عنوان آهنگساز. یه بخشش تجربه است، یه بخشش حس درونیه، یه بخشم لطف بالاییه که نمک میده به کار رو نمیده. همه بالاییه ولی در کل یه جوریه به نظر من، اصلا انسان عجیبیه. خب منصور جون بریم سر اصل مطلب. موضوع برنامه چیه؟ موضوع برنامه این که من فکر می‌کنم که با توجه به اینکه مارکت موزیک ایران همیشه خواننده ها برد بودن، تو چشم‌تر بودن، بیشتر میشناسن مردم، بیشتر فوکوسمون رو بزنیم روی عوامل تولید، مثل آهنگساز، ترانه‌سرا، نوازنده، تنظیم کننده و کسایی که پشت ماجرا هستن و کمتر دیده میشن. و فکر کنم که قشر خیلی مظلومی هستن همین آهنگسازا و ترانه‌سرا که دقیقاً موافقم. من صحبت منصور رو بخوام تکمیل بکنم، این برنامه رو ما داریم میسازیم که چیزایی که تا الان دیده نشده رو به تصویر بکشیم. چیزایی که به اصطلاح نمیبینن مردم نمیبینن و به تصویر بکشیم. بعد موزیکا رو هم میخوایم به چالش بکشیم، فرق موزیک خوب و بد رو ببینیم که اصلا چیه، چی به خوردمون میدن، به خورد گوشامون میدن. و در کل یه جمله معروف ما همیشه توی این برنامه داریم که میگیم که اینجا همه چیز زیر ذره بین ماست. منصور چالش داریم واسه چه چالشی؟ اول برنامه، همین قسمت اول برنامه، همینجا همین لحظه یه چالش خفن داریم. چه چالشی؟ ببین 6 تا ترک بچه‌ها ما آماده کردن واسه. خب از این 6 تا ترک شما باید رتبه 1 تا 6 بدید بهشون. گوش میدی موزیکا رو تک تک گوش میدی. اینم بهت بگم که توی این 6 تا وقتی رتبه بندی می‌کنی، مثلا فلانی رو می‌ذاری 3، بعدی رو که شنیدی نمی‌تونی تغییر بدی. 3 دیگه پر شد، 4 دیگه پر شد. خیلی بد شد که دیگه بعد خوبش چالشه دیگه. خب اوکی باشه. اوکی بریم موزیک اولو بشنویم. بریم که موزیک اولو بشنویم و بیه. با سنتروسب که شاید صداهای تو کلم ساکت باشن، باز یه خبر میرینه تو حالت تا شب، زندگیمون گرفت بود توالت داشتم، عادت کردیم به نمیشه انگار به هیچی خوب نشدن. میخوام از ذهن منفی گول نخورم ولی به احتمال چکم و جور نکنم. این چند وقت کسی آمار تو گرفت بگه این چند وقت با هم جیب یکی هستیم، امشب با هم دیگه سیر بشیم، رفیقی که دیگه این تایم نیست که چی. خب نظر چی بود راجع به کار اول شاید؟ من کار خیلی دوست داشتم، یه تکس بالی هم داشت و از 6 تا رتبه بده. 1 تا 6. 1 تا 6 من میدم 3.
اینو میدی 3 شایع شد شماره 3. بریم موزیک بعدی. بریم موزیک بعدی رو بشنویم. منو تغییرم بده اگه ترسیدم به هم فازه نترسیدن بده تا نزدیکای دلت میرم چشام خیرن بهم ببین عشق هر چقدر میخوای خودم میدم بهت منو تغییرم. خب موزیک دوم شنیدیم مجید رضوی منو تغییرم بده. مجید رضوی رو ببین ورس یکیش بعدک نبود، ورس دوشو دوست نداشتم. قسمت کورسش خیلی به نظرم بهتر از هم جاش بود. رتبه بخوای بدیش هم میدیم 5. مجید رضوی چون نمیدونم موزیکای بعدی چیه. 5. اوکی. مجید 5 شایع 3. بریم موزیک بعدی رو بیان. بریم موزیک اگه بدونی چی آماده کردی. بریم موزیک کنیم برگرد. بریم. خدا کجایی که ما شهرمون یه قاضی نداره خدا کجایی اینجا کسی با ما کاری نداره خدا کجایی که ما هرچی میریم نمیرسیم باز خدا کجایی بگو کیه ما رو بازی نداده ماکان بهند کجایی خدا کجایی. ببین من حالا تصمیم یه چیزی بگم. نه ببین امیر مغاری اینو تکی خونده با روحام نیستش، یعنی نمیدونم اسمشو بذاریم ماکان بند یا بذاریم امیر مغاری. خب من میگم اصلا امیر مغاره. خب امیر مغاره عزیز هرچند که کلا سلیقه موسیقی های من نیست ولی موزیک بعدم نمیدونم ولی بازم میگم چون نمیدونم موزیک های بعدی چیه. خب یه رتبه بده دیگه، نمیدونی دیگه همه رو. اینو میذارم 4. پس امیر رو یه خورده دوست داشتیم. آره. خب 4 شد امیر مغاره خدا کجایی شایع با مجید رضوی بغلم کن. 5 بغلم کن نبود، من تغییرم بده بود. تغییرم بده ببخشید من اشتباه کردم، تغییرم بده بود. خب بریم موزیکای بعدی رو بشنویم. بریم بعدی رو بشنویم برگرد. چشمامو بشوری چشمامو بشور که ببخشم و بکن ازم انتقامو بدور چشمامو بشوری چشمامو بشور که ببخشم و بکن ازم انتقامو بدور. خب امیر تتلو اولا که امیدوارم که هر چه زودتر شرایط آزادیش فراهم بشه. به نظرم جای هنرمند توی زندان نیست. بعد این همون موزیکی نبود که توی زندان خونده خیلی هم شد. آره من حالا تو نظر تو بده. من در مورد کارهای یعنی بر اساس کارهایی که خونده دارم نظر میدم. آره دیگه ببین مقایسه بر اساس کارهایی که خونده است. آره. نه اصلا کلا دوست نداشتم. جزو کارهایی نیست که اصلا من هرچند که خودم تتلو باز نیستم که بگم رو مثلا بخوام پیگیری کنم. کلا سلیقه موسیقی من نیست تتلو. ماکان بند به چند میشه؟ من چون اینو پیدا کردید بریم بعد رو بدم 6. البته من اینم بگم من خودم تتلوی چند تا از موزیکاشو قدیمیایی که میخوندش رو دوست داشتم. بعد خودم هم این موزیک راستش نبودم، منم بودم 6 میدادم. پس شد امیر 6 شایع 3 مجید 5 ماکان 4 امیر 4 امیر مغاره 4. حالا بعدیش موزیک بعدی رو بشنویم. آماده بریم بعدی رو بشنویم. بیایم. از اونی که گفتی با همه فرداش چه خبر، از اون که بیشتر از من دوست داشت چه خبر، چی شده یاد ما کردی بده این همه وقت، من که گفته بودمت یه روزی برمیگرده برم، کجا بودی تا حالا وقتی تنهایی قلبم و بازی گرفت. حمید هیراد عزیز روح شاد
تسلیت میگم به خانواده‌اش، به طرفداراش. در اوج بی‌خبری رفت، به نظرم خیلی مظلومانه با وسط جنگ روی شاد باشه. به نظر من بخوام نظر بدم، یه پرانتز من قبل اینکه بخوای نظر بدی بگم، من چون هی فهمت نگم، من با حمید خیلی کار کردم. خب کنسرتایی که براش گذاشتم، آره از نزدیک میشناختمش حمید ایرادو به جرئت. ببین نمیخوام حالا که مثل خیلی از افرادی که فوت میشن و میمیرن بعدش بخوام تعریف کنم، حمید واقعا جای درستی وایساده بود، کم حاشیه بود، هنرمند بود، همه چی تموم بود. ولی در کل روحش شاد باشه. امیدوارم که هنرمندان تا زنده هم حدشون رو بدونیم، قد اینکه رفتن نشینیم و اینجور صحبت راجع بهشون. دقیقاً روحش شاد، واقعا روحش شاد. از این فضا همون یه ذره بروشیم، برگردیم به چالشمون. رتبه رو حالا بپشم میتیم. رتبه رو به نسبت موزیکایی که برای من پیدا شده، خب من بیشتر باشه ارتباط گرفتم. مثلا شاید زیاد باز حمید ایراد گوش کن نباشم در کل. من اون رتبه 2 رو میدم، فکر کنم جایی باشم. من نظر من درسته. رتبه ببینیم چه تعداد ترکایی که شنیدم. البته اینا هم سلیقه منه و سلیقه شخصی منه. ممکنه سلیقه شما متفاوت باشه، شما بعداً گوش کنید خودتون نظرتون رو بگید. دقیقاً. رتبه 1 هم خالی موندش. ببینیم چی. رتبه 1 رو گوش کنیم. اگه بعد باشه چی؟ رتبه 1 شده. بریم شماره 1 موزیک بعدیمون رو گوش کنیم و برگردیم. زیبایی و زیبا تو آمدی، روح و روانم باشی، آرامش من، آرام جانم باشی. تو آمدی حال مرا خوب کنی، زیبایی و زیبا دلم آشوب کنی. خب شادمهر عقیلی شد 1. نظرت چیه؟ به نظر من که شادمهر همیشه 1، ولی بخوام من دیزان آبی میاد. ولی صادقانه بخوام بگم نه، تو این 6 تاش 1 من نیست. یعنی این ترک شادمهر رو در حد شادمهر نمیمونه. نه به اینم بگم اینو هوش مصنوعی تنظیم زده. آره میتونم، قرارم شنیده بودم. هوش مصنوعی به نظر اصلا مسئول میتونه تو موزیک ورود کنه، این حس و حاله رو مصنوعی نمیکنه، یه جوریش نمیکنه. هوش مصنوعی به نظرم میتونه به عنوان یک ابزار کمک کننده باشه. به نظر اگه این ترک رو یه انسان، یه آهنگساز تنظیم میکردش، با احساس سر در نمیومد. یه چیزی من بهت بگم، کلا ترانه ملودی خیلی شرطه که چی میخونی. خب بحث تنظیم یه پلن بیه. اول ترانه ملودی مهمه. ترانه ملودی من بیشتر نمیشه. ترانه ملودی رو دارم نظر میدم. در اصل ترانه ملودی رو خوشم نمیاد. برای تنظیمش چه فرق میکنه؟ حالا خفن باشه، هوش مصنوعی زده باشه یا تنظیم کننده ریل زده باشه، فرق نمیکنه. ولی خب به هر حال در کل تو یه جمله بخوای این ترک رو جمع کنیم، ترک رو توی یه جمله جمع کنم، در حد اندازه شادمهر عقیلی نیست به نظر من. ولی خب شادمهر همیشه برای من عزیز بوده، هست و خواهد بود. اصلا دلیل ورود من به مارکت موزیک شادمهر عقیلی بوده. آفرین. یعنی به واسطه علاقه یعنی الگو شادمهر بود. نه، الگو یه داستانه. اینی که یک نفر باعث شود تو به یک چیزی ترغیب بشی، یه داستان دیگه. آقا شادمهر باعث شد تو علاقه‌مند بشی به حوزه موسیقی و ترانه و فلان. تو پرواز عاشق یه قسمت میره پیانو میزنه، عاشق پیانو بودم و پول نداشتم رفتم گیتار خریدم. هم یه جوری هم دردیم توی وضعیت اقتصادی. برای سال 80 خب هر فرق نمیکنه. پیرمردی ها اول برنامه دیدین جفتشیشه سال 66 دوری. سلام. خب چالش رو بخوایم جمعش بکنیم. یک دیگه شادمهر شد 1. شماره 2 حمید ایراد عزیزم روحش شاد. شماره 3 شاعر. شماره 4 امیر مغاره که شماره 5 ماکان بند. شماره 5 شد مجید رضوی. 6مون تتلو. 6 چطور بود چالش کلا؟ چالش باحالی بود، سخت که خب این چالش‌ها زیاد داریم و تو برنامه‌های بعدی هم تو همین
داستان این چالش پای ثابت برنامه‌های ماست. بدبخت شدم رفت. بس نگوید. عرض حضوری دارد که چالش باحالیه. خب بعد حالا این نظر شخصی منه، بازم دارم میگم دوست دارم شما گوش کنید، نظر خودتون رو بگید، ترتیب شما رو تو کامنت ها ببینید. خب منصور کجا برنامه رو دنبال کنن؟ خب ما هم اینستاگرام داریم، هم یوتیوب. شاف از اون خوبه. بعد 30-40 ثانیه‌ای فقط در اینکه تو اینستاگرام اعلام زوم کنیم و برنامه اصلی رو فقط تو یوتیوب کاملش رو میتونن ببینن. توی یوتیوب کاملش رو همونجور که گفت به این آدرس میتونید ما رو دنبال کنید. خب منصور یواش یواش به آخرین لحظات ملکوتی برنامه به پایان آمدیم. دبدر حکایت همچنان چولین گفت همچنان باقی است. برای جمله آخر بگم که اینجا همه چیز زیر ذره بین ماست.